خود وقتی که به حسابی داریوش بزرگ و همراه پسرش اخاشیار رفت کرد، این در ایرودوت اینجا که هست، ایرودوت در کتاب هفتم خود صفحه 174 از پاکتانز و پاکتر پاگدی که بازی بودی شده بچه، یعنی از این صحبت میکنه که این پشتوناست و پتاناست. پتان هم در اینجا میانیم و روح هم هست. روح یعنی کومانا میتن. از این خاطر چی امی به معنای پشتون پتان و روح یعنی کویی که است که تا خود خوشحال خان خطر در خودش میگه که من کوییستم، یعنی روح کو است که روحیله هم برش میگه، پتان هم میگه و پشتون هم میگه که نامای مقدس و نامای چی میگنش صادق مردم پشتون است. افغان نام صادق پشتون نیست. این نام من از طرف عبری‌ها و عربی‌ها آورده برای افغان و نامشان به معنای زیست که یعنی فریاد و ناله و اطراع میشن. یه گپ من هم میزنم، یه گپ سید جمال الدین افغانی میزنه در کتاب خود که به نام تمثل فی البیان التاریخ الافغان، صفحه‌ایش هم بهتون میگم در سال 1901 در مصر چاپ شد و او نفری که ترجمه کرد به نام محمد امین خوگیانی از خوگیان بود که پدرش اسرائیل خان خوگیانی یکی از بزرگترین دلاوران بود که برای استقلال وطن جانک خود باخت. از این خاطر نام افغان نام شایسته نیست. از این نسبت در اینجا میاییم بعدن ایرودوت هم در کتاب خود به نام در کتاب سه بند یا فصل 91 و کتاب 7 فصل 63 تاجیک را مردمان باستانی گفته که در شرق یعنی پاکتر که بازور باختر به عربی شده، معرب فارسی را فارسی ساخت، غر ساخت. اینی یعنی چی اسپین غر مثلا یا به طور مثال کاشگر اصلا کاشگر هست نه همین بازی در اینجا همین گفتن که یکی از در اینجا نوشته شده اسین است پرزیاروم آریانا، یعنی پرزیاروم به معنای فارسی معنا داره، یعنی یک فارسی زبان هست. باز در پولی ازی گفتن که نمی همراه اندکی هم سر کار دارن، میگه کدام جای باشه این اندکی همراه اندکی سانسکریت رو گودا این اندکی یعنی همینجا انسان میگه ایرودوس و اینال سینام درخت سیناست که سینا بازم سانسکریت و پارسی بالاست که با معنای مرغ سینا هست که امو درخت سینا باز میگه در این رابطه هم باز گپ میزنیم چطور است دیگه. نال در اینجا که نال میایم سانسکریت میبینیم این زینوس پیازیکوس و زینوس عربیکوس هم وجود داره که در این رابطه باز زیادتر گپ میزنیم و این دمی اساکر رفتن به طرف چی در اینجا پشتونا، در اینجا فارسا، تاجکا و حتی اندوان هم در میزیر نامزی بود. اندو کابل من براتون یک دفعه میتونه که یک چیز نشان دادم اندو کابل که تمام اندو کابل داریانان نشان دادم و در جای دیگه هم باز اندو کابل هست که او را باز در وقتش کامت که اندوکش تعریف میکنم باز او را براتون بیان میکنم. خب یعنی که این قسمت از این چیزی هست که من از دل خود نمیخوام این کتاب ایرودوت نوشته شده و در کتاب های دیگه هم که بعد از او میاده ارسطاطونس رو نامده. امی اینا توستنس و استرابون باز تاریخ
تاریخ خوبتر ساختن. به طور مثال هرودوت میگه که به طور مثال داریوش بزرگ که نه داریوش اول هست، داریوش بزرگ میآید اونجا به همراه 3 میلیون اسکر. خود که 3 میلیون اسکر امی تمام کشورهای امپریالیستی کلونیالیستی و خونخواره که با مدت کل کشور جا شود، چی امریکا باشه، چی شوروی باشه، چی چین باشه و چی ممالک اروپایی باشه، کلونیستایش من میگم، مردمای خوبش من نمیگم، یعنی کسایی که استعمارگرا هستن. یعنی استعمار نام خودم ماندن که ما ایمان میکنیم وطنتان. کجا بدبختی که همین استعمارگران آوردن از بخت. یعنی اگر راست پرسم یعنی خود ما بسیار خراب هستیم، خود ما برای کار خود خراب هستیم. از این خاطر خرابی دیگه میایدیم میشه. باید ما خودمون پس کوشش کنیم که وطن خود آباد کنیم و دوم دیگه تفرقای زبانی دیگه نمیشه. من براتون سکراندم پس کنید دیگه این تفرقای زبانی را هیچ بکارم نمیه به خاطر تفرقای ملتی را. هیچ ملت اصلا کلمه پارسی نیست، کلمه پشتو نیست، کلش کلمه نمی چیستن. اروپایی ها آمدن این کار کردن و اولین کاری که ملت اتا در زبان یونانی نیست، ملت در زمان یونانی ها شروع شدن که ملت سازی میکنن. والا میگن که ما ملت سازی میکنیم. او برادر تو ملت سازی نکن، تو برای پایه های اصلی اقتصاد اول جور کن. هر کدام از یا اقتصاد اول جور کرد. دینار، سینار، دریک و طلایی ها می ساختن. شانشاه ها طلا می ساختن و از شانشاهی آریانا از 21 شاهی بودک. هر کدام کشورها، مثلا قندار یک کشور بود، هرات یک کشور بود، کابل یک کشور بود. کابلستان خود تمام افغانستان زمان کابلستان میگفتن. همین که کلی از یه که جمع بکنی اینمی با مانای عزیز که وحدت سال به طور مثال مینه در پشتو چطور است؟ در مینه این لندهی های پشتو چی داره؟ چی میگنش؟